دنیا همه هیچ و اهل دنیا همه هیچ. هیچ برای هیچ با هیچ مپیچ. دانی که پس از مرگ چه باقی ماند؟ عشق است و محبت است و باقی همه هیچ. سلام دوستان، وقتتون بخیر. به کانال افسانه‌های کهن پارسی خوش آمدید. داستانی که میخوام امروز براتون نقل کنم یک روایتی است از توبه مولانا به دست شمس تبریزی که از فقه و فقاهت و منبر و مجلس استعفا داد و وارد جرگه عرفان و تصوف شد. داستان رو با هم میشنویم. در صحت داستان تردیدهایی وجود داره، اما داستان جالبی است. میگویند روزی مولانا شمس تبریزی را به خانه‌اش دعوت کرد. شمس به خانه جلال الدین رومی رفت و پس از اینکه وسایل پذیرایی میزبانش را مشاهده کرد از او پرسید: آیا برای من شراب فراهم نموده ای؟ مولانا حیرت زده پرسید: مگر تو شرابخوار هستی؟ شمس پاسخ داد: بله. مولانا گفت: ولی من از این موضوع اطلاعی نداشتم. شمس گفت: حالا که فهمیدی برای من شراب مهیا کن. مولانا گفت: در این موقع شب شراب از کجا گیر بیاورم؟ شمس گفت: به یکی از خدمتکارانت بگو برود و تهیه کند. مولانا در پاسخ گفت: با این کار آبروی و حیثیتم بین خدام از بین خواهد رفت. شمس گفت: پس خودت برو شراب خریداری کن. مولانا گفت: در این شهر همه مرا میشناسند، چگونه به محله مسیحیان بروم و شراب بخرم؟ شمس گفت: اگر به من ارادت داری باید وسیله راحتی مرا فراهم کنی، چون من شبها بدون شراب نمیتوانم غذا بخورم، نه صحبت کنم و نه بخوابم. مولوی به دلیل ارادتی که به شمس داشت خرقه‌ای به دوش میاندازد، شیشه‌ای بزرگ زیر آن پنهان میکند و به سمت محله مسیحیان راه میافتد. تا قبل از ورود او به محله مذکور کسی نسبت به مولوی کنجکاوی نمی‌کرد، اما همین که وارد آنجا شد مردم حیرت کردند و به تعقیب وی پرداختند. آنها دیدند که مولوی داخل میکده‌ای شد و شیشه شراب خریداری کرد و پس از پنهان نمودن آن از میکده خارج شد. هنوز از محله مسیحیان خارج نشده بود که گروهی از مسلمانان ساکن آنجا در قفایش براه افتادند و لحظه به لحظه بر تعدادشان افزوده شد، تا اینکه مولوی به جلوی مسجدی که خود امام جماعت آن بود و مردم همه روزه در آن به او اقتدا می‌کردند رسید. در این حال یکی از رقیبان مولوی که در جمعیت حضور داشت فریاد زد: ای مردم، شیخ جلال الدین که هر روز هنگام نماز به او اقتدا می‌کنید به محله مسیحیان رفتی و شراب خریداری نموده است. آن مرد این را گفت و خرقه را از دوش مولوی کشید. چشم مردم به شیشه افتاد. مرد ادامه داد: این منافق که ادعای زهد می کند و به او اقتدا می کنید، اکنون شراب خریداری نمودی و با خود به خانه می برد. سپس بر صورت جلال الدین رومی آب دهان انداخت و طوری بر سرش زد که دستار از سرش باز شد و بر گردنش افتاد. زمانی که مردم این صحنه را دیدند و به ویژه زمانی که مولوی را در حال انفعال و سکوت مشاهده نمودند، یقین پیدا کردند که مولوی یک عمر آنها را با لباس زهد و تقوای دروغین فریب داده و در نتیجه خود را آماده کردند که به او حمله کنند و چه بسا به قتلش برسانند. در این هنگام شمس از راه رسید و فریاد زد: ای مردم بی حیا، شرم نمی کنید که به مردی متدین و فقیه تهمت شرابخواری می زنید؟ این شیشه که می بینید حاوی سرکه است، زیرا که هر روز با غذای خود تناول می کند. رقیب مولوی فریاد زد: این سرکه نیست بلکه شراب است. شمس در شیشه را باز کرد و در کف دست همه مردم از جمله آن رقیب قدری از محتویات شیشه ریخت و بر همگان ثابت شد که درون شیشه چیزی جز سرکه نیست.
رقیب مولوی بر سر خود کوبید و خود را به پای مولوی انداخت. دیگران هم دستهای او را بوسیدند و متفرق شدند. آنگاه مولوی از شمس پرسید: برای چه امشب مرا دچار این فاجعه نمودی و مجبورم کردی تا به آبروی و حیثیتم چوب حراج بزنم؟ شمس گفت: برای اینکه بدانی آنچه که به آن مینازی جز یک سراب نیست. تو فکر میکردی که احترام یک مشت عوام برای تو سرمایه‌ای است ابدی، در حالی که خود دیدی با تصور یک شیشه شراب همه آن از بین رفت و آب دهان به صورتت انداختند و بر فرقت کوبیدند و چه بسا تو را به قتل میرساندند. این سرمایه تو همین بود که امشب دیدی و در یک لحظه بر باد رفت. پس به چیزی متکی باش که با مرور زمان و تغییر اوضاع از بین نرود. دنیا همه هیچ و اهل دنیا همه هیچ. هیچ برای هیچ با هیچ مپیچ. دانی که پس از مرگ چه باقی ماند؟ عشق است و محبت است و باقی همه هیچ. دوستان، اگر از این داستان لذت بردید ما رو با کامنت ها و لایک های خود حمایت کنید، زیرا که عشق است و محبت است و باقی همه هیچ. حق نگهدارتان.